استیو جابز تو سال 2011 مرد شد، کمتر کسی فکر می‌کرد که یکی از دلایل مرگش شاید پیروی کردن از یک رژیم غذایی گیاهخواری خیلی سفت و سخت باشه. رژیمی که باعث می‌شد رنگ پوستش به سمت نارنجی بره و گاهی اوقات از بدنش حتی بوی میوه بیاد. تو ویدیو نه تنها روند بیماری و درمان استیو جابز رو با هم بررسی می‌کنیم، بلکه اون نوع رژیم غذایی خاصی که گرفتم با هم بررسی می‌کنیم و میگیم دقیقاً چی بوده. خب استیو جابز نیاز به معرفی نداره، یکی از مخ‌های تکنولوژی و سران شرکت اپل و یکی از بیلیونرهای دنیا. ولی وقتی بیوگرافی استیو جابز رو می‌خونیم می‌بینیم که گیاهخواری ایشون برمیگرده به زمان‌های خیلی قبل از حتی شروع بیماریشون، زمان‌های جوانی، که یه کتابی به نام دایت فور پلنت، یعنی یک کتابی که در فواید گیاهخواری برای انسان و کره زمین هست، اون رو مطالعه می‌کنن و علاقه‌مند میشن به گیاهخواری و گیاهخواریشون رو شروع می‌کنن. بعدها یه کتاب دیگه به نام موکوسلس دایت رو هم میخونن که حالا اصلی ترین توصیه‌اش این هست که شما با یک نوع رژیم غذایی خاص میتونید کمک کنین که بدنتون موکوس تولید نکنه. محوریتش هم این بوده که شما میوه‌های زیادی بخورید و در کنارش سبزیجات غیر نشاسته‌ای بخورید. ترکیب این دو تا کتاب جوری میشه که رژیم غذایی ایشون بیشتر شامل خب سبزیجات برگسبز، میوه‌ها، هویج، آب هویج، انواع اسموتی‌های میوه و برخی اوقات دانه‌ها و میوه‌ها میشه. انقدر مصرف سبزیجات برگسبز ایشون زیاد بوده که تو سال 1997 مبتلا به سنگ کلیه میشه. علتش هم برمیگرده به اینکه شما وقتی منابع اگزالات رو خیلی زیاد مصرف می‌کنید، باعث تشکیل سنگ‌های اگزالاتی در کلیه‌تون میشه. در خصوص انواع سنگ‌های کلیه و درمانشون ما ویدیو جداگانه داریم که لینکش رو توی دیسکریپشن قرار میدیم. از طرف علاقه جابز به مصرف میوه‌ها و سبزیجات انقدر زیاد بوده که برخی میگن حتی شرکت اپل هم به خاطر همین نامگذاری کرد. ولی در طی همین روندهای معمولی درمانی که انجام میداده، تو سال 2003 متوجه میشن که ایشون سرطان پانکراس داره و در مراحل خیلی اولیه هم هست. یعنی پزشکان معتقد بودن که تو این زمان شما میتونید خیلی راحت این بیماری رو درمان کنید. ولی جالب بدونید که آقای استیو جابز اینجا روند درمانش رو متوقف میکنه و معتقده که با رژیم غذایی گیاهخواری خودش به علاوه برخی از داروهای گیاهی و طب سوزنی میتونه اونو درمان کنه و 9 ماه این روند رو ادامه میده و درمان اصلی خودش رو به تعبیر میندازه. بعد از 9 ماه که پت اسکن انجام میده و روند بیماریشو بررسی میکنه، میبینه که وضعیت بیماری حتی بدتر هم شده و بیماری داره به بقیه بدنش هم سرایت میکنه. به خاطر همین ناچار میشه جراحی انجام بده، ولی کار یکم دیر هست و میبینیم که سرطان به کبد اون هم نفوذ کرده. این متاستاز به کبد و شروع سرطان کبد باعث میشه که اون مجبور بشه روندهای شیمی درمانی رو شروع کنه و در چند سالی که درگیرش هست روز به روز اون وضعیت کبدش بدتر میشه، جوری که تو سال 2008 مجبور میشه که پیوند کبد انجام بده. از سال 2003 که براشون تشخیص سرطان میدن تا سال 2008 که ایشون پیوند کبد انجام میدن، ایشون همچنان اعتقاد به اون رژیم غذایی گیاهخواری سفت و سخت دارن و همچنان اون رو انجام میدن، در حالی که 12 کیلو ایشون وزن کم کردن. بعد از سال 2008 که پیوند کبد انجام میدن، یک کمی وزنشون بهتر میشه، جوری که حتی به کمپانی اپل هم برمیگردن، ولی سرطان اونقدر گسترش پیدا کرده که دیگه به استخونشون هم میزنه و در سال 2011 ایشون از پا در میاره. خب این شد روند بیماری و درمانی که آقای استیو جابز در بر گرفته. ولی اگه بخوایم رژیم غذاییشون رو دقیق‌تر بررسی کنیم، نیاز هست که چند تا اصل رو اول بدونیم. اول از همه که دقیقاً بدونیم رژیم غذایی استیو جابز چی بوده، چه نوع گیاهخواری بوده. ما انواع و اقسام گیاهخواری‌های مختلفی داریم که در خصوص این اصلا ما یه ویدیو جداگانه داریم، لینکش رو توی دیسکریپشن قرار میدیم، خواستین اون رو ببینید. ولی رژیم غذایی ایشون یه ترکیبی یا یه زیرشاخه‌ای از رژیم غذایی وگن بوده، یک نوع خام گیاهخواری خاصی که اعتقاد بیشتر به مصرف میوه‌ها داشتن. این فروتریان یا حالا میوه‌خواری جوری هست که باز خودش زیر شاخه داره، ولی اعتقاد بر این هست که شما باید بیشتر میوه‌ها رو بخورید، در کنارش دانه‌ها و برخی از مغزها رو میتونید استفاده کنید، ولی خیلی از غلات، حبوبات و حتی غذاهای پخته در این رژیم ممکنه منع شده باشن و یک نوع خیلی محدود کننده از رژیم گیاهخواری هست. در رابطه با فواید این رژیم اگه بخوایم صحبت کنیم، این هست که خب فیبر خیلی زیادی شما میخورید که برای سلامت دستگاه گوارش و کاهش کلسترول خیلی خوبه. از اون طرف منابع ویتامین C خیلی زیادی میخورید که کمک میکنه به سیستم ایمنی و در کنارش آنتی اکسیدان‌های متفاوت و فراری میخورید که همه اینها رو از میوه‌ها میگیم. ولی در کنارش یک سری مضرات هم داره. شاید بزرگترین ضرری که این رژیم داره این هست که این رژیم خیلی فقیر هست از نظر مواد مغذی، به خصوص پروتئین خیلی کمی داره، B12 خیلی کمی داره، انواع منابع مثل آهن، زینک و خیلی از مواد معدنی تو این رژیم خیلی کم میشه، جوری که اگه شما یه مدت این رژیم رو
شروع کنین در ادامهش احتمال اینکه به کمبود مواد مغذی بر بخورین و سوء تغذیه بشین بسیار زیاد هست. از طرف نکته دومی که باید بهش دقت کنیم که ایشون مبتلا به سرطان شدن و وقتی یک نفر مبتلا به سرطان میشه نیازهای غذاییش خیلی حتی افزایش پیدا میکنه و حتی تغییر پیدا میکنه که نیاز هست متناسب با اون بیماری شما یک رژیم غذایی خاص بگیرید. و وقتی که فردی که مبتلا به سرطان شده میاد یک رژیم غذایی خیلی محدود میگیره که خیلی از مواد مغذی هم تو اون وجود ندارن، خب باعث میشه که به مرور وضعیت بدنش رو به تحلیل بره. از طرف دیگه شما وقتی میوه خیلی زیاد میخورید باعث میشه که مدام قند خون شما پیک بزنه، حالا چه به صورت آب میوه باشه، چه به صورت میوه باشه، چه به صورت آب هویج باشه که آقای استیو جابز زیاد میخورد. این باعث میشه که مدام قند خون شما در یه حد بالایی قرار گرفته باشه و این قند خون بالا باعث میشه شما مبتلا به پردیابت بشین یا مقاومت به انسولین بشین که در خصوص همه اینها ما ویدیو داریم، لینکش توی دیسکریپشن قرار میدیم. ولی وقتی مدام قند خون شما بالا هست خب اصلا تحریک میکنه رشد سلول‌های سرطانی و این خودش بد هست. از طرف دیگه فروکتوز موجود در میوه‌ها اصلا توی کبد متابولیزه میشه و محل اصلی متابولیزش توی کبده. وقتی کسی کبدش درگیر هست خب مسلمه این فروکتوز به کبدش داره فشار میاره و وقتی همه اینها رو کنار هم قرار میدید میبینید که اون نوع رژیم غذایی که آقای استیو جابز اون زمان انتخاب کرده بوده شاید اصلا متناسب با روند درمان و بیماریش نبوده. در خصوص اینکه حالا آیا انواع گیاهخواری فواید داره یا مضرات داره ما ویدیوهای جداگونه داریم که لینکش رو توی دیسکریپشن قرار میدیم. ولی دقت کنین هر موقع رژیم غذایی خاصی رو میخواید بگیرید بهتره که با اطلاعات کامل و در کنار مشاور تغذیه انجام بدید.